سلام. احتمالاً تا حالا اسم ویلن به گوشت خورده، مخصوصاً اگه با شبکه یا سویچ سر و کار داری. ولی واقعاً ویلن یعنی چی و چرا تقریباً همه شبکه‌های سازمانی ازش استفاده میکنن؟ تو این ویدیو خیلی ساده و خلاصه میخوام برات توضیح بدم که ویلن چیه، چطوری کار میکنه و چرا به درد ما میخوره. پس با من همراه باشید. فرض کن یه شرکت داری با کامپیوترهای مختلف که همه به یه سویچ وصلن و توی یه شبکه هستن. الان اگه یکی از این سیستم‌ها یه پیام برودکست بفرسته، اون پیام برای همه سیستم‌ها فرستاده میشه. هرچی شبکه بزرگتر بشه، ترافیک اضافی هم بیشتر میشه و سرعت میاد پایین. از نظر امنیت هم خوب نیست، چون هر کسی تو اون شبکه میتونه ترافیک بقیه رو ببینه. اینجاست که ویلن وارد میشه. ویلن مخفف ویرچوال لوکال آریا نتورکه، یعنی شبکه محلی مجازی. با ویلن میتونی یه شبکه فیزیکی رو به چند تا شبکه منطقی کوچیکتر تقسیم کنی. مثلا پورت های 1 تا 10 برای بخش مالی، پورت های 11 تا 20 برای بخش فروش و پورت های 21 تا 24 برای بخش مدیریت. در واقع هنوز همه به یه سویچ وصلن، ولی از نظر منطقی 3 شبکه جدا داری که نمیتونن مستقیم با هم ارتباط داشته باشن. اینطوری هم ترافیک برودکست کم میشه، هم امنیت بالا میره. حالا چطور ویلن رو سویچ تعریف میکنیم؟ رو سویچ های مدیریتی معمولا دستورهای ساده‌ای داریم، مثل دستورهای زیر که وارد میکنیم. با این دستور یه ویلن با شماره 10 و اسم HR ساختیم. بعد میتونیم مشخص کنیم کدوم پورت ها عضو اون ویلن ها باشن. مثلا پورت های 1 تا 4 برای ویلن 10 و پورت های 5 تا 8 برای ویلن 20. اگه بخواد چند ویلن از یک کاب بین 2 سویچ رد بشن، اون پورت رو ترانک میکنی تا ترافیک چند ویلن با برچسب خاص رد بشه. با ویلن میتونی ساختار شبکت رو تمیز، امن و قابل مدیریت نگه داری. مثلا بخش مالی رو از بقیه جدا کنی تا امنیت اطلاعات بالا بره، یا برای مهمان‌ها یه ویلن جدا درست کنی تا به سیستم‌های داخلی دسترسی نداشته باشن. در واقع ویلن مثل این میمونه که توی یه ساختمون برای هر طبقه یه شبکه جدا بسازی، بدون اینکه برای هر طبقه کابل جدا انجام بدی. پس خلاصش اینه، ویلن یه راه خیلی کاربردی برای جدا کردن بخش‌های مختلف شبکه است، بدون اینکه سخت افزار اضافه بخوای. اگه این توضیح برات مفید بود، حتما ویدیوهای بعدی من درباره نت یا DHCP رو ببین، چون ادامه همین مبحثه. مرسی که تا آخر دیدی. لایک و سابسکرایب یادت نره. متشکرم. خدا نگهدار.